بیشتر ما تو زندگی با ترس جلو میریم. ترس یکی از مخفی‌ترین و مخرب‌ترین بیماری‌های انسانه. ترس رویاها رو میکشه. ترس امید رو میکشه. ترس آدم‌ها رو میفرسته بیمارستان. ترس پیرت میکنه. ترس خانم‌ها و آقایون میتونه جلوی کاری رو بگیره که ته دلت میدونی از پسش برمیای ولی فلجت میکنه. و من ازت یه سوال دارم، سودش چیه؟ چه سودی داره که بذاری ترس جلوت رو بگیره؟ این که از خودت دست بکشی، این که وارد زندگی نشی و باهاش روبرو نشی، واقعا چه منفعتی داره؟ من خودم یه زمانی از خودم پرسیدم، میخواستم اشتباه نکنم، میخواستم همه دوستم داشته باشن، میخواستم همون بار اول عالی باشم، ولی این اصلا شدنی نیست. اشتباه میکنی، دل بعضی‌ها رو میشکنی، حتی دشمن پیدا میکنی. وقتی تصمیم میگیری زندگی رو جدی بگیری باید از خودت بپرسی تا کی قراره این منو عقب نگه داره؟ تا حالا شده از یک کاری بترسی بعد که انجامش دادی بگی اگه میدونستم اینقدر آسونه خیلی زودتر انجامش میدادم؟ هممون اینو تجربه کردیم. ترس ساخت ذهن ماست، شواهد دروغی که واقعی به نظر میاد ما خودمون واقعیش کردیم. ترس واقعی نیست. برای همینی که میگن هیچ چیز ترسناکتر از خود ترس نیست. ترس باعث میشه هی حساب و کتاب کنی، ترس باعث میشه جور اشتباهی فکر کنی، ترس باعث میشه جور بدی حرف بزنی. ولی ایمان فرق داره. وقتی ایمان داری لازم نیست بشمری، لازم نیست ببینی چند نفرن، چند تا دشمن هست، چند تا مشکل هست. فقط باور میکنی و جلو میری. من تصمیم گرفتم با ترس زندگی نکنم، با ایمان زندگی کنم. چیزهایی که ترست رو بیشتر میکنه خاموش کن. به آدمهای منفی گوش نده، به کسایی که فقط بدبختی رو میبینن. به جاش سمینار برو، فایل انگیزشی گوش کن، ذهنت رو دوباره برنامه‌ریزی کن. ایمان با شنیدن میاد، با شنیدن درست. بیشتر آدم‌ها این کارو نمی‌کنن. میگن وقت نداریم، گرفتاریم، تو چرخه مشتوانی گیر کردیم. ولی وقتی رو خودت کار کنی دیدت به خودت بزرگتر میشه، قوی‌تر میشی، به خودت مسلط‌تر میشی. ممکنه بقیه فکر کنن عجیبی، بیخیال، اولویتت باید خودت باشه. تمرکز کن روی هدف. بعضیا ترجیح میدن تلافی کنن به جاش پیشرفت کنن. تو تمرکزت رو حفظ کن. وقتی واقعا تشنه بردنی جنگجویی، نه نگران. زندگی جنگه، باید بجنگی. با بیماری، با شکست، با طلاق، با فقر، با رویات. اگه بجنگی آخرش پیروزیه. از افتادن نترس، بیفت، یاد بگیر بلند شی. چه تو زمین باشی چه کنار زمین میخوری، پس لااقل واسه یه چیزی زمین بخور. تماشاگر نباش، بیا تو زمین بازی. پول نداری؟ مهم نیست. ایده داری؟ منابع نداری؟ مهم نیست. جرأت داری؟ وقتی بیای وسط یکی پیدا میشه کمکت کنه. ولی اگه روی سکو بشینی کسی کاری به کارت نداره. آدمهای شجاع نمیگن نمیترسیم، میترسن ولی جلو میرن. زندگی تضمین نداره. منتظر چی هستی؟ سود ثبت کردن چیه؟ تو کارگردان زندگی خودتی. فیلم نامه دست خودته. یا شاهکار یا شکست خورده. انتخاب با خودته. سن مهم نیست، شرایط مهم نیست. باید به زندگی بله بگی، به رویات بله بگی. گذشته تعیین کننده آیندت نیست، فقط نشون میده تا اینجا کجا بودی. شاید بزرگترین اشتباهاتت همون چیزایی باشن که صلاحیتت رو ثابت میکنن. درد موقتیه همیشه. اگه تحملش کنی اون طرفش یه نسخه قوی تر از خودت منتظرته. تغییر زندگی فقط یک تصمیم فاصله داره، یک تماس، یک جلسه، یه حرکت اضافه. هر باری که گفتی یه روز دیگه داری خودتو میسازی. تصمیم ها سرنوشت رو میسازن اگه پشتشون عمل باشه. این زندگی مال توه، مسئولش خودتی. تو میتونی، امکانش هست، باید انجامش بدی. سرت رو بنداز پایین، تمرکز کن، نظر بقیه رو ول کن و دنبال بهترین نسخه خودت باش. زندگیت عوض میشه، شک نکن.